Learn Persian with short stories. Hello my lovely friends, welcome back to Learn Persian with Asad. Today we have another Persian short stories. Before that, make sure that you subscribe to the channel and turn on the notification so you won't miss other lessons. As you know, we have 3 parts in short stories. Part 1 is learning new words, define new words. The first word is fesad. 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 It's a title of our story also. It means corruption. بازرس از ادامه فساد در این شرکت جلوگیری کرد. بازرس از ادامه فساد در این شرکت جلوگیری کرد. پزشک. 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 physician or doctor. او پزشک قابلی است. او پزشک قابلی است. بازرس. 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 Sometimes you may hear بازرس. بازرس. Both are correct. Inspector. بازرس از او مدارک خواست. بازرس از او مدارک خواست. مریض. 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 patient. مریض به پزشک مراجعه می کند. مریض به پزشک مراجعه می کند. اخاذی. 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 extortion. او از من اخاذی می کرد. او از من اخاذی می کرد. Part 2 is reading the story at a low speed. Let's do this. This story is فساد. فردی به پزشک مراجعه کرده بود. در حین معاینه بازرسی از راه می رسد و از پزشک می خواهد که مدارکش را ارائه بدهد. پزشک به او پول می دهد و می گوید من پزشک واقعی نیستم. شما این پول را بگیرید و بیخیال شوید. بازرس پول را می گیرد و از در خارج می شود. مریض به بازرس اعتراض می کند. بازرس در جواب می گوید من هم بازرس واقعی نیستم و فقط برای اخاذی آمده بودم. ولی تو می توانی از پزشک قلابی شکایت کنی. مریض لبخندی میزند و میگوید اتفاقاً من هم مریض نیستم و فقط آمده بودم گواهی بگیرم تا سر کار نرم. Now, the third step is to read the story at higher speed, faster. Let's do this. فردی به پزشک مراجعه کرده بود. در حین معاینه بازرسی از راه می رسد و از پزشک می خواهد که مدارکش را ارائه بدهد. پزشک به او پول می دهد و می گوید من پزشک واقعی نیستم. شما این پول را بگیرید و بیخیال شوید. بازرس پول را می گیرد و از در خارج می شود. مریض بازرس اعتراض می کند. بازرس در جواب می گوید من هم بازرس واقعی نیستم و فقط برای اخاذی آمده بودم. ولی تو می توانی از پزشک قلابی شکایت کنی. مریض لبخندی می زند و می گوید اتفاقاً من هم مریض نیستم و فقط آمده بودم گواهی بگیرم تا سر کار نرم.
Well, guys, that was the story of today. I hope you enjoy it and learn something. Write your opinions and questions in comments for me. I will answer your questions and I will check your answers as soon as possible. Of course, these days, because of the internet connection problems, maybe it takes some time I answer your questions or check your answers. Be patient and I will answer all of your questions and I will check all of your answers as soon as possible. So, my name is Asad. Thanks for watching. Love you. Bye.